دوستایی مثل شما رو خدا به هیچ کس نده. ببینش، شب اول عروسیش عوض شد. آخه منو از چی میترسونی؟ تا وقتی که شما بخواین من اینجا باهاتون میمونم. به نظر میرسه خیلی زیبا باشین. اون چطور؟ شالتون از صورتتون کنار رفته و همین یه بخش از صورتتون رو نشون میده که خیلی خوشگل باشین. اگه اجازه بدین شال رو از صورتتون کنار بزنم. بله. شما خیلی زیبایین. همیشه اینجوری خجالت میکشین؟ لبخندتونم واقعا زیباست. منو بیشتر عاشقتون میکنه. همیشه همینجوری بخندین باشه؟ من همچنان صحبت کنم یا شما هم میخواین چیزی بهم بگین؟ من چی بگم؟ بگین که من به نظرتون چه جور آدمیم؟ تو که هدیه رونمایی منو ندادی. راست میگی. من که پاک فراموش کردم. چی بگم؟ انقدر غرق زیباییتون شدم که همه چی رو فراموش کردم. نه دیگه، اذیتت نمی‌کنیم. ببین چه دوستای خوبی داری. برو، مبارکت باشه. شاد باشید. قبل از اینکه زنداداش از انتظار تو بخوابه و توی بدبخت بیدار بمونی. پس فعلا خداحافظ. خداحافظ. راستش هدیه‌تونم مثل خودتون خیلی خوبه. معذرت میخوام، یه خورده دیر کردم. ظاهراً خواب بودین؟ نه، من خواب نبودم، منتظرتون بودم. صورتو نپوشونین. چرا این صورت زیبا رو پنهان میکنین؟ راستش میخواستم یه خورده راحت باشم، واسه همین شالو کنار زدم. کار خیلی خوبی کردین. نباید این چهره زیبا زیر شال پنهان بمونه. معذرت میخوام، فکر کنم فراموش کردم. یه چیزی براتون آورده بودم. یه لحظه. وای، این خیلی خوشگله. نه بیشتر از شما. یه چیزی بگم فزه؟ من فزه نیستم، من شیزم. یعنی چی؟ مگه شما فزه نیستی؟ نه، من شیزم. شما فراز نیستی؟ نه خیر، من زین هستم. وای خدای من. فزه